کیه؟ کی میخواستی باشه عزیزم؟ عاشق دلخستت، مجنونت، دیوونه تو. چی کار داری؟ آفرین، عجب سوالی کردی. یه 2 ساعتی شده که ندیدمت. بیا بیرون، به چشمای من یه نظر لطفی بنداز. فردا نظر لطف میکنم. فردا؟ بعد عقد. تا اون موقع عروس تو اندرونیه. تا اون موقع ازت دوره. تو اندرونی میمونی؟ یعنی ازم دور میمونی؟ به من نخند. میای بیرون یا همینجا وایسم؟ نمیام تا فردا صورتمو نمیبینی. رسم و رسومات که تموم شد بعد نوبت دیداره. برو بگیر بخواب یا بشین فکر کن زیر لفظی چی میخوای بدی. مثل اینکه واقعا جدی هستی. آره خیلی جدیم شهیار. فردا بعد از عقد میبینمت. عقد که شب محوش. مگه من گفتم بذاری شب؟ باشه، درو وا کن. گفتم که درو باز نمی کنم. محوش. شب بخیر. چه گیری داده. باشه، تو اندرونی بمون. خداحافظ.